عصبانیت شرکت کننده های عشق ابدی از اسپویل آخرین قسمت و آخرین فینال این برنامه. در روزهای گذشته در یکی از برنامه هایی که در یوتیوب منتشر شد، آیدین زواره‌ای به همراه یکی از افرادی که به عنوان پارتنر سابق شرکت کننده حاضر در عشق ابدی صحبت هایی رو انجام دادن و قسمت آخر و همچنین فینال آخر رو برای مردم اسپویل کردن و گفتن که در برنامه و فینال آخرین قسمت زهرا و علی قرار هست به عنوان برنده اعلام بشن و $30,000 به اونها میرسه. بعد از گذشت چند روز به نظر میرسه شکایت های زیادی از دو شخص مصاحبه کننده و مصاحبه شونده اتفاق افتاده و ماجرا تا بدین لحظه در حال پیگیری است. اما بعد از گذشت این همه وقت به نظر میرسه که علی یکی از اشخاصی که به عنوان برنده فینال آخرین قسمت ازش یاد شد نهایتا لایوی رو گذاشت و در مورد این قضیه صحبت کرد و حملات جنجالی رو به خود ترانه و همچنین دوست پسر قبلیش که اومدی همچین افشاگری رو انجام داد و منتشر کرد. در ادامه با هم دیگه به صورت کامل صحبت ها رو خواهیم شنید. در یکی از مهمترین صحبت هایی که این مدت اتفاق افتاد گفته شده یکی از شرکت کننده های عشق ابدی یعنی فرشادی که در ایران هم حضور داشته به نظر میرسه دستگیر شده و به خاطر حضورش در این برنامه باید یک سری پاسخگویی ها رو انجام میداده. چند روز صفحه اینستاگرام و همچنین تلگرام فرشاد بسته بوده و الان بعد از آزادیش به نظر میرسه دوباره همچنان داره فعالیت میکنه. گفته شده بعد از گذشت 10 قسمت آینده مجدد به این برنامه باز خواهد گشت. شاید هم قسمت های نزدیکتری رو شاهد باشیم که فرشاد برگردونن. اما در ادامه وقتی که از علی سوال میکنن که آیا تو هستی که برنده فینال میشی یا نه، گفت باورم نمیشه یه سری اومدن اسپویل کردن این برنامه رو و میخوان فکر و ذهن شما رو پرت کنن. نه خیر، من برنامه رو برنده نشدم. اگرم شدم که در ادامه میبینید، ولی خب هیچ چیزی رو هیچ کس نمیتونه به قطعیت اعلام کنه. اگر کسی هم چیزی رو اعلام کرده نظر خودش بوده. ما یک قرارداد بستیم، طبق اون قرارداد هیچ گونه صحبتی رو نباید انجام بدیم و خارج از این برنامه با کسی صحبت کنیم. اگر کسی الان داره در مورد این قضايا صحبت میکنه از نادانی و دروغگو بودن خودش نشأت میگیره. صحبت ها رو در ادامه با هم دیگه به صورت کامل میشنویم. بعد از اون هم ترانه لایوی رو گذاشت و گفت کاری به صحبت اون آقایی ندارم که خودشو به عنوان دوست پسر قبلی من جا زد و تو اون برنامه حضور پیدا کرده، ولی اینو بدونید که هیچ کس اعلام نمیکنه که برنده چه شخصیه یا چه شخصی نیست. همین که اینجوری همه نسبت به این صحبت ها گار گرفتن یک کمی میتونه آدمو به این سمت بکشونه که شاید این حقیقت داشته باشه و فینال بین دو شخص یاد شده باشه و برنده اونها باشن. گفت که در این برنامه زهرا حذف میشه، مجدد برمیگرده و برنده بازی میشه. در ادامه باشیم این صحبت ها رو بشنویم و برگردیم. میگه ما فهمیدیم. بچه ها ببینید راجع به یه چیزی بخوام بهتون صحبت بکنم. الان دوست پسر ترانه اومده یه چیزی گفته، شما بچه ملت یعنی بیکاری باشید بخواید قبول کنید به حرف یارو که اومده یه حرفی زده. بعد آیدین زواری به درد نخور، آیدین زواری که هیچی بلد نیست. بذار آیدینو بگم ول کن چشم. آقا آیدین زواری عزیز که اومده الان از این آقا راپورتاج گرفته داره اسپویل میکنه یه سری جای برنامه رو. نه معلومه کی برده نه معلومه کی میخواد ببره. والا ای کاش من میبردم برنامه رو. ولی به این فکر نکنید که یکی میاد یه حاشیه میسازه، به اینا پی نبرید. برنامه رو نگاه کنید ببینید برنامه چجوری میشه. با کنترل زیاد برنامه رو نگاه کنید. به نظر من به این فکر نکنید که مثلا حالا یه آدمی اومده یه دراگی زده اومده نشسته پای یه تریبونی میخواد بگه این برده اون برده رو ولش کن. آره من نمیتونم راجع به اینا زیاد صحبت کنم، ولی بمونید تش رو ببینید لذت ببرید و فکر نکنید که مثلا قضاوت ها رو بذارین واسه روز آخری که این برنامه پخش میشه. الان اصلا فایده ندارن، لذت ببرید. یه خورده صحبت کنید ببینید این خانومه چی میگه. لذت ببرید چیزی تماشا میکنید. به نظر شما قضاوت نکنید.
قضاوت نکنید میگه مثل این که ما مردمی هستیم که میشینیم وقتی یکی از پارتنرش طرفش بد میگه میگیم عجب آدم بدی بوده، در صورتی که باید صحبت جفت طرف رو گوش بدیم. ما باید تا آخر بشینیم برنامه رو ببینیم تا بتونیم درست قضاوت کنیم. تمام شده رفت. کجا رفت؟ میشا نه دیگه پیش من اومدی فقط باید بگی علی. پیش من اومدی فقط باید بگی علی. میگه اگه نگه شاهین رگم میزنم. شاهین بچه شما رو به خدای منان دوست دارم بسپارم و واسه آخرین برنامه من بخوام لایوم یه چیز بگم اینه که ترانه آدم فیلم بازی کنیه. بچه ها بپرس به نظرشون چیه؟ کی میبره؟ به نظر شما کی میبره؟ شما بگید. رب بخونه که خیلی خوب اومدی ولی بگید کی میبره؟ به نظر شما کی میبره؟ علی کجایی؟ والا اومدم لب آب و می ناب و دلبر هوری سرشت، ای به کی بگم که نمیرم به بهشت. یه خورده صورت رو نشون ندادم دیدنت. اسمتو میخواستم میگم خدا کن نگفته. بچه خدایی کسایی که فوش میدن واقعا دوست دارین یکی مثلا به خانواده خودتون فوش بده؟ آخه من فوش چرا نمیبینم؟ علی چرا مثلا باید فوش بخوره؟ انقدر گیگیلیه. شما نمیدین قلبش چقدر پاکه. من با کاری با هیچی ندارم. من کاری با هیچی ندارم ولی واقعا قلبش پاکه. اینو اونوت ماین فراموش نکنیم. آقا خیلی خدا اینو راست میگم واقعا آقا. قلبش خیلی مهربونه. من زیاد فوش نمیبینم. بچه واقعا این حرفا کارما داره. قضاوت نکنیم. هر کسی یه گذشته‌ای داشته، یه داستانایی داشته. نباید همدیگه رو، باید همدیگه رو درک کنیم. باید همدیگه رو هوامو کاور داره. کنیم. چقدر هوامو داره میبینی؟ از این آدما نیاز دارید تو زندگی. یه 7 از این آدما تو زندگیتون باشه میتونید برید جنگ. دوستتون دارم اصلا مقدار برید مواظب خودتون باشید و به فیلمایی که ترانه بازی آره بگم. آقا هر کی که داره فوش میده به خدا اینو دارم میگم به زندگی خودتون برمیگرده. من اصلا فوش نمیدم. به زندگی تو من دارم میبینم کامنتا رو. به زندگی خودتون برمیگرده. نکنین هر چی انرژی بدین به علی یا اصلا هر کسی که دارین میبینینش همون انرژی برمیگرده به خودتون. نکنین. حیف خودتونه. نوشته علی مال منه بکش بیرون ازش. نه نمیشه علی.